يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداهم أجمعين. بحث بونغتي قرآن شریفی ترجمه بوهب سوره مبارکه بقره آیه نمبر 29 ضربتر سم كل شروع. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. خداوند متعال يقول كسل مولد فكنت الذكر بوس يعني كويس بني إسرائيل بونيس إيتو بارغوس ذكر بارغوس دي قضايا بكي زمانه كي أخذنا خداوند عالمي في أقبوس لنسد با ميثاق بني إسرائيل قوم بني إسرائيل كنا أحد وعدا لنسد با حضرت موسى بن عمران في أقبي كتاب بو توراة إنجيل يانوك توراة يانوك دي ميثاق يوت با ذکر سونسه یوت پا چیز ره چیز کچی کا کوئی کنا وعده و احد لینے یوت پا ره ندی کا خدای ذات فیقپوز قرآن متارسی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ کنتس عبادت میبا مگر خدای ذات بلمید با یعنی عبادت مخصوص خدای ذات بلبا و دون ین میثاق بو ین چیوت بین و بالوالدین احسانا کنتس کنتی نسبی والدین کلا نروبا یغموبا و والدين ظاهري معنا بودي نسبي رانسوسي أتعامون لنوروبا البتة روايات يوت أنا وعلي أبوا هذه الأمة لهذا پیغمبر آل كنا ندسه برخور بوان يخمو با روايات دي بارين يوت وذي القربى ودون كنتس ليغموبا كنتيخ نيندومبون لا كنتانا تعلق يود كنتي أقوام عشيرة إندون نسبة لكنتس إحسان واليغموبا ديوكين أحد بيانو يود بين رسول أغرامي في أقبوس كسلموس قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى أهل بيت رسول L'une des séances sous l'eau pour Yahmo Chargos, Rewayat et Andu les Chara son seyot. Waliyatama duna kintas ihsan ba tote saga defun ki kui umur putsun seyot. Kwa tabiara bakan pukui ato sunse nasui ka god chana du le zere diatim. Odun la kintas ihsan basel tabiara ba du bani Israel pi كان لنس بي وعداتك إنسو والمساكين مساكين يعني كنتان بني إسرائيل بوني درميان يعني بعض وضعية مالي حسابك فقر يود فقر نبلا ندوني زريكا كون حركات با مين منن ونيا سكون سونسيود خمدون لا امداد بسه احسان بسه تا پس بنی اسرائیل پی میثاق بو چیز کچی که مشتملیت پین سکده
توحید فقط خدای ذات بل عبادت با، والدین لا احسان با، ذل قربا احسان با، یتیم سغ نور تلوز با، و مساکین فقراء سقی کن مشکلات نفقر ذریعه کا حرکت با منین من نمونیانو سکون لوسیوتان اودون لکنتز احسان و امداد با دونی که احد لنیوت بینسوک و دون یان چیچیک دستور اخلاقی چیچینسوک و قولو للناس حسنا کنتز مطلقا گا بشر چگنا گا انسان چگنا برخور بنن لا ادب نه اخلاقی کا سپرتا چا ادب نه اخلاقی کا کونه جیسے رفتار بچا ولو کان فکر یان مچیک نسان دیو بنی اسرائیل پی احد ننگوس بیان یود کنینسو و دون یان و اقیم الصلاة شریعت ننگوس بیانو خداوند متعال عباد سغی کا واجب بسیود صلات دی صلات بخنت ضایع مغا زنده جق با اقامه صلات با اوقات نگه فیق بوادا با دیون کنی احدی ننگوز بیان دیون مجتمع و آتو الزکاة دونه کنتان سرمایه دار سغیز کنتی اموالو نکا و یا ابدانی کا فقخان دی زکاتو نن خداوند عالمی لمیانو ادا بستان ما دی احتون میثاق لنس بنی اسرائیل بکنا در شروع بید آیا کندی وعده کا دولا خداست کا سلمولت ثم تولیتم کنتز دی وعده بگامت شخص بین تولیتم دی احدونی کنا کلا کنتان لوگ رگیب لوگ خالصانه خدا لمخچوز بلکی ده بلنگ پلچورس خالصانه والدین احسان مباز ذل قربا ملتز یتیم مساکین دیون گام چیک کوری که کندان مدول بعد اخلاقی سون مین رفتار ممکن تر سوپو باز تولیتو الا قلیلا منکم الا باشیز قلیل چیک چالوس دیگه عمل بکن ره فرد چالوس و حال اینکه و انتم معرضون کنتان گامز اعراض وردون زوخسبین متعلق بحذف ده يعني وانتم معرضون عن ذلك دي كزيس بدي احد من كان غامي كان كنتز ردوم زوسه كنتان بوفایی بس کنین دیو بنی اسرائیل پی کارکردگی بو به حسب ظاهر ترجمه دیو ذکر سوندیانو وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ وَإِذْ يعني چی کنتز ایتو باز وذکرو يعني کنتن بنی اسرائیل پونیز ایتو باز کنتی آبا و اجدادو نکنا چونکه کن آبا و اجدادو نکنتن حکم یا چی گیود من کافه خطابی که گاما شمول سجا بس خطاب چی گیان کنده زمان پیغمبر یعنی کن موجود و کنون هم زمان حضرت موسی زمان یعنی کن آبا اجداد سغزی زو عمل چی بسیتن کن گنتی گاما حکم یا چی گیود بنا میثاقکم زره زمیر خطابی که ظاهرا نوسه چانه وذکرو کنت ذکر بارگوز زمانی که اخذنا غزات الهیز میثاقکم کنتی کنه یم وعده چی دیولنس بین کنتی کنه میثاق لینیوت بین وعده لینیوت بین چی زره لا تسفکون دماءکم کنتان سوسی در میانیان سو نسوی بارن تغر بسه جنگ بسه سوسی کشک کن مفاشیک کنتنگامی خون بو محفوظ لوز برگوشید من زره سوسی کشک بو لوگ محلوک شک زیس بین و دونا ولا تخرجون انفسکم کنتن قدرت یا کنونیز کنتن سوسو یولیان مجاق پا پیان جوکسه پینسه مطان شک زیس بین من دیارکم کنتین نیانونا پینسه کن پینسه مطان زیس بین دی احدون گامی که ثم اقرارتم کنت قبول بسه یا اچاز دیو بید زره اقرار و قبول بس بین بس بیلا جوک بکا و انتم تشهدون کنتن شاهد و گواه یا تنجو قبول بس دوکسا باز هم دیانوگان دی احد پیکن کنتز و فهم بازیانی چی لا تسفیقون دماءکم دکن کنتن مدوس ولا تخرجون انفسکم من دیارکم زسمین دکن کنتن مدوس مدوک پا چی باز؟
يعني بعدين إشارة بده ثم أنتم هؤلاء دي أحد بلنا إقرار بس بالجبنا كنتان ديانا ميتونيس ديا بني إسرائيل ببعثيس چی بس كنتك شاق مالوك شيك زربنا أحد بچاق تقتلون أنفسكم كنتان سو نسو كنت سادس كنده إشاران سونده سادس كنتان سو سادس كوينس وتخرجون فريقا منكم من ديارهم وكنتز كنتان سوسو فريق تيجيزيان فريق تيج نعيان نغما تشوك شوكس با نما يولا مدوك شوك با يوليان نغنا بين ستانسكانين بين ستانسانا تظاهرون عليهم زربنا كنتان شارتي بين ستانسانا ابي جارا يولا مدوك شوك با بين ستانسي شوبالبيستي چاكانونيكا دوني بار علي ای ظالمونی کنتز مددن بس بین پینستان کانونی دوم بیل اثم والعدوان کنتا معصیت گناه این من گناهی که کنتز مدد بس این چیه یولیان می پینستان مدد گناه این من کما اینکه روایات اشاره شد پیغمبر فیقود کسال مزلوکی دی و تخرجون فریقا منکم بودیو اشاره این عثمانیز جناب ابازر فیقود فینستانس و عثمان از پین ستانمنا در عثمان اللاس بگرران کچیگیز روز بس و جناب عبازر فیقو مجلس هزار بستیز گایول پوکنار شیست بسوره زربان عثمان مجلس عبازر زست مکه مدینه دنیا ندوکس عبادت بکسمید گایول پوکنار سخ بسوره زربانه نا ربزه زرویول پو که دنوگ نا اسلام بتستان لزندگی بس بید دیول پوچوش سخوی نا چور بامه زربان دی بدبخت عثمانیست دی مؤمن به جناب ابازر فیقو که ابازر فیقو بالیان نکتان تو پیغمبر سفاری جود دیا سخوت سر زربیل پر ربازیان حضرت پین ستانس کنین لحاظا و تخرجون فریقا منکن یعنی گرچی ظاهر آیا بنی اسرائیل پی درمیانی کنی جریان سک اما در نتی زمان یانوگان دی آیا بیانوگ مصداق نجنسوک مثل عثمان از ابازر فیقو ربازی دی میدان پیان این ستان رو عثمان لاس بکا کوی ادرافیونیست تظاهر بسه تظاهر یعنی رخص بسه بر علیه جناب ابازر سپیره زره یا حق بس که علی جوب چته دوکسه حضرت فیقو دکنا یول پانس دیار پانس ربازی طرف لفین ستانس آیا پس زره دو تخرجون فریقا منکم کنتیان فریق چگیز ای فریق مظلوم پو فین ستانس من دیارهم کوین نمونی آمدوک چوپا تظاهرون علیهم ده مظلوم نعم خد چوپا تانزنا او ده بیچاره مظلومونی بر علیه کنتان سو نسوز روز بس ایثم گناهی که چونکه مؤمن نعم فین ستانس دو معصیت این ده که ای بقچگیرن روز بس والعدوان عدوه یعنی ظلمن روز بس ظالم روز بس وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم وأگر نامسان كنتا خبر لبتو كنتا كونو أسير چيك يعني كنتي درمیان آنا مؤمنین و نباره آنا چیچی کفار اسیر بسکر سوزیر خبر سرنا کنتز دا اسیر بو پوت کیوما تفادوهم فدیه و پنل چرچین چونکه اسیر دشمن لغنا پوت کیوما پولا اواز لچر بی مال پولا چرچین فدیه تفادوهم دول چرچین چرنا وهو محرم عليكم إخراجهم وحال إنك كندك حرام إن من يسارا كنديون هم يعني حرام إن من كندي دي بعض مؤمنون فين ستاما يعني چیز آية شريفة پوز دي مقدمة سازي بوبت شريعت موسى ينديوت وسارا سغا فدية تنصفوت كونزز دي حكم چيك مؤمنين يقول يعني فين سماتونزز دي حكم چيك حكم زمسون حکم گیز اما کنتش چی باز حکم چیک بود نفهمید کنه عمل باز هدیت آنس اسیرون کنس امامینون فیلم باتون زرخانی حکم بیکا کنتان مخالف چانه دکا نیسبا باز فیلم ستان چانه تورات حکم میپد بولا کریز پد بولا ما کریز لحاظا اوده
ده كلام بديانو حضرت خدای ذات بس خبر تنید و هو محرم ودي كو بين ستان تسبو كنتك حرام إن من إخراجهم مؤمن فين ستان يوليانا دو كنتستانس عثمانيز جناب أبازار رابزي ترى لفين ستانس مجلس أبازاريس كوري كان إقرار نزوا عثمان نا أصلي سونس كافر كرنا تي بوك بكيزر منا نا فوت كونو فيديا تانسيز آيا بسانزر دزن فيديا تان فوت كونتين أما ديل تيبو الكونتست يولا ما جافا فين سيانتانتين أفتؤمنون ظاهري خطاب بني إسرائيل كون نزل آية كنتس إيمان كونسا چيكا ببعض الكتاب توراة يعني بحكم فجيكا يعني أسراسا مشركين لغنا فيديا تنصفوت كونزز ديك عمل بس إيمان كونسا وتكفرون ببعض أي فبكا كي مؤمن يولي أنا فين سماتون زر كان بكا إيمان ما كون ما كنتان نمازون بنا فين ستانجا عثمان ديكا إشكال بس كوي دي ظلم ديكا مران منا أبازار زوسبو فين ستانجا أفتؤمنون ببعض الكتاب كنتز كتاب يوم بحكم بعشيكا إيمان كون سينا إبا أسبو فان سينا آية ديو لمؤمن زربتا مؤمن دو لزرشين رانسوسي پیغمبر بگرتني تمام أحكامي كا عمل بكن تولا فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزيون أصلا زدلوك جمت غاسو جيز دي تارپو كاتو بنا مؤمن يوليان فين ستانا إلا قوا خزي وزلات فورتين في الحياة الدنيا كا زلاتي بس فورتين زلاتي فورتين يهود بونيكا حكم تشيك ديونز غات إسلامي الدين كانوا كاتو أجر مالونا كونيكا جزية لنجا حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون جزية لنمنا كون ظاهري زندگي كون زلات سون وداران دي كان مسات با يوم القيامة قيامة كبرى لا أعمال الزلوق تعمل دجابين يردون إلى أشد العذاب بس هم كنتان يهود بون يردون كنتان رد بس كنتان زوخ كرسين غير طرف لسكرات كرسين خدا يده لگن شدید كخسبو عذاب إن كان لجهنم طرف لكنتان رد بس سكرات كرسين زوخ تانجين دي طرف لا وما الله بغافل عما تعملون اصلا خدا ذات بغفلت مت كنتز بس كان دلس بيشي ديگنا كنتز ديگه مؤمن لچی اذیت بید پیغمبر کو لچی برخورد اذیت چی بید توراتی احکام کی پیغمبر آخر زمانی ایسومون علامتون چی بس کنتش چی بس کن بگم که خدا لا علم یاد و غفلت مت أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة أولئك دمیسون کی خدای دی عهد پچ قانون مؤمنون یول نسبت قانون دین دیتو اسم الله با قانونی کا الذي اشتروا الحياة الدنيا دنیا دی جخصو می دی زندگی دیو کنیز نیاز کیوز آخرت دی نعمت نا بهشت نا دار کرامت بگامت تنسنا دی دنیا تو کنیز نیاز کیوز اده نیوکانی دی طائفه پو فلا يخفف عنهم العذاب قیامت جا کنی کنا عذابی ذره برابر کم بجمین بلکی کنی عذاب پو پورا کن فوقتین ولا هم ينصرون ده قیامت جا بیان کن رخش اردرنا شفاعت گنترنا تو بگذرو اردرنا تو بگذرو دون کن تو جمین کن نصرت آمچه دی عذاب بین گرفتار لشین ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل خداوند ذات منان فيقبوز انبیاء سغیده سلسله وار پو دو بیان بید کسل مولد نا خدای ذات پوز آتینا موسى الكتاب موسى ابن عمران فيقبی کا کتاب نازل بسید پا تورات نازل بسید پا و موسى بعل چی بسید پا وقفينا من بعده بالرسل قفينا مادة قفا يعني رجبنا كان كوي رجبنا كوي رجبنا شا قفينا يعني پیغمبر چی رجبنا چی رجبنا چی ناس مسلسل کالی تناسید با موسى رجبنا مثلا زكريا ويحيى وفلان وفستان وإلياس وعيسى ودوز غيون سید با پیغمبر سلسله يد با عيسى يد با مثلا من بعده بالرسول الرسول سياق جمع ده رسول سخ سوير جبنا سو سوير جبنا سو ووا ترى
علیهم انبیاءهم زیر نهج البلاغه نقطه متواتر سویر گب نسو پیغمبری سلسله یونست بعدی بشری طرف لا و آتینا عیسی ابن مریم البینات نا خدا نازل بس حبس شزده بس تنصت با جناب عیسی ابن مریم فقطی کا البینات چوزو بینات معجزه کن و کالاق چیگا چی بید با بیابی چیشا کالیکا کیون سنا دولا حضرت عیسی فقط اذن خدای کا دولا سرخ چوگید با و احی الموتا بی اذن خدای کا شیخان سنگید با خداوند عالمی فقط طرف تأیید و معجزی حسابی که عیساز خوین نمونه که ذخیره سر خبر تمید با خب بالاخره دی بینات عیسی ابن مریم شزده بس نه و ایدناهو از رقص شزده بس تأیید و رقص بس درم جناب ابن مریم عیسی ابن مریم فقبلا به روح القدوسی ذریعه که روح القدس ظاهرا جبرائیلی لقب این روح القدس یعنی جبرائیلی ذریعه که موسی ابن عمران لا رقص شزده سون جبرائیلی ذریعه که عیسی ابن مریم رقص شزده سون رقص بسید با مثلا افکلما جاءکم رسول بما لا تهوى انفسكم استكبرتم ففریقا كذبتم و فریقا تقتلون خدای ذات بز خواه چون عتاب بید خسیق بید دی بنی اسرائیل بی قوم الله دیو کنتی باید بالله شکینا او کلما جاءکم رسول ایا دیا ترپو مسونga kinti ka naam isang پیغمبر چکاتویون نا ده پیغمبر پوزکوری دین رسالت بیان کوره یونوک بما لا تهوا انفسکم kinti نفس بله میزم کنچیک نفس بله میل مت کنچیک هوا یهوا تهوا یعنی میل بما لا تمیلو انفسکم kinti نفس لمیزم کنچیک کوره شریعت یون مچیک و دو kinti نفس اماره نسازگار من دوک زنن kinti چی بس استکبرتم کنتز تکبر باز ده پیغمبر پولا تکذیب باز ففریقا کذبتم پیغمبر کچی کنتز تکذیب بسیتانز مثل موسی عیسی تکذیب بسیتانز و فریقا تقتلون بعض پیغمبر کچی اصلا شهید بسیتانز زکریا پا یحیی پا من شهید بسیتانز چیه؟ چونکه کنی شریعت بیانو احکام که تو زگدو کنتی میل نفسانی نظامین متزوگ او یا لا تهوا انفسکم زده ہے دی فریز خدا از دی عمل پی که سخت مزمت بز خوان وقالو قلوبنا غلفون وقالو دی نصارا یهودو نیز خوین زرد یهود بونیز نتی پیغمبر زمانی کنونیز پیغمبر از دیوزی خواه هدایت نا معجزه نا کنتی کتابونی که احتجاج بانا خوینز لجوگا پیغمبر لجواب یا زرد پا چی زرد پا وقالوا دي يهود بونيزز قلوبنا غلفون نچيس منكم كاور تنسيوت يارزس بده حق سپرومن امید همس بعد غلف غلاف يعني عنده مثلا قاي كتاب سغانو لا مثلا يطاف الاغلاب زربان چیز این اغلاف طواف بنا سهيمين اغلافز اغلافی دی زوگا دوم سیون سیود ده زوگا غولو فزوگا دوم زیود دیو باطلین لا یطافل اغلاف تارگوز نا تواب بابازز نا لا سون و سون دین سانزرد نگا چیسنین لا چیو دو زوگا کاور سون سیود شقاوت کاور یود پنا یاری اسپرو دیان تنسمینو یوم مینوک زره دی زوگا پیغمبر چی باز مسخره باز چیز از دینیز یهود کنیز وقالو قلوبنا نچسنین بو غلفون کاور یان تم سیود یولا سون سیود یعنی اسپرو دیان می اومد هدایت نور بو می اومد خدا از کسل مولد دی مسخره بدل خدا جواب نهان بل لعنهم الله بل کنتن خدای رحمت نتقرین سونشیک خدا از کنگ لعن تقرین بیر رحمت ندور بید تمام خیر گامان نکون چند تقرین بید دوم کنتی دی کفر رو گبرگل بیر سببی که ها چون لمن بی کفرهم فقلیلا ما یؤمنون پس گاه قلیل چیز که کنت از ایمان کن تنیود قلیلا ما چی که قلیل ما احکام چی که خونیز ایمان کن یود هی
خوب خیلی خوب. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم.